امشب در 24 ایران در حال ساخت حصارهای امنیتی بزرگ در اطراف تأسیسات هسته‌ای. یک اندیشکده در واشنگتن میگه تهران با حصارهای امنیتی جدید به دنبال محافظت بیشتر از مراکز هسته‌ای. عراقچی میگه این ادعا برای اخلال در مذاکراته. همزمان با هشدارهای رافائل گروسی درباره پیامدهای شکست در مذاکرات، وزیر خارجه آمریکا میگه ترامپ ترجیح میده مقابل ایران کار به مقابله نظامی نکشه. استراتژی منطقه واشنگتن همزمان با مذاکرات هسته‌ای با ایران. هیل نوشته آمریکا در حال نهایی کردن توافق اتمی غیر نظامی با عربستان سعودی. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مؤسسه علوم و امنیت بین‌المللی در گزارشی با استناد به تصاویر ماهواره‌ای میگه ایران در حال ساخت یک محیط حفاظتی در اطراف 2 تونل ایجاد شده در کوه در نزدیکی مجتمع هسته‌ای نتنز. بر اساس این گزارش آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تا به حال از این تونل‌ها بازدید نکرده. مؤسسه علوم و امنیت بین‌المللی نوشته که تونل اصلی برای اولین بار در سال 1386 توسط این مؤسسه شناسایی شده. این مؤسسه سال 1399 هم در گزارشی با استناد به تصاویر ماهواره‌ای از پیشرفت سریع ساخت تأسیسات جدید زیرزمینی در سایت هسته‌ای نتنز و در دل کوه خبر داده بود. در همین حال وزیر خارجه آمریکا دوباره تاکید کرده کاخ سفید مصممه از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای جلوگیری کنه و ترجیح میده این هدف از طریق مذاکره محقق بشه. مارکو روبیو گفته واشنگتن خواهان جنگ نیست، اما به گفته او دونالد ترامپ استفاده از همه گزینه‌ها رو برای جلوگیری از تسلیحاتی شدن برنامه هسته ایران محفوظ میدونه، اما ترجیح میده نیازی به استفاده از گزینه نظامی نبینه. ساعتی پیش هم در آستانه از سرگیری گفتگوهای فنی ایران و آمریکا، مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هشدار داد در صورت شکست مذاکرات همکاری جمهوری اسلامی با آژانس هم دچار مشکل میشه. رافائل گروسی میگه با استیو ویتکاف نماینده ترامپ در مذاکرات هسته‌ای با تهران در ارتباطه و از تلاش‌های او حمایت میکنه. سمیرا قرایی خبرنگارمون از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، زمان زیادی تا دیدارهای جدید طرفهای ایرانی و آمریکایی باقی نمونده. حرفهای مارکو روبیو شاید یک تصویر دقیق تری به ما بده از اینکه کابینه آقای ترامپ کجا ایستاده همزمان با این گزارش در مورد بالا بردن تدابیر امنیتی در اطراف بعضی از سایت‌های هسته‌ای ایران. فردا چیز زیادی تا روز شنبه انجام مذاکرات فنی زمان باقی نمونده و آقای روبیو هم یکی از طولانی ترین صحبت‌های خودش راجع به توافق ایران و آمریکا را انجام داده. جزئیاتی از زبان او بیان شده. با فری پرس آقای روبیو صحبت کرده. 2-3 تا سوال از او در رابطه با توافق با جمهوری اسلامی، حمله نظامی پرسیده شده که یک باب تازه‌ای را آقای روبیو در این صحبت‌ها باز کرده. مشخصاً در رابطه با غنی‌سازی این صحبتو کرده که ما در این 2-3 ماه گذشته از زمانی که آقای ترامپ کار خودش رو شروع کرد این صحبت‌ها رو نشنیده بودیم. آقای روبیو میگه که ارجاع میده به صحبت آقای ویتکوف، اون بحث غنی‌سازی 3.67% که به موجب برجام جمهوری اسلامی اجازهش رو داشت و میگه آقای ویتکوف این رو گفت، خیلی سریع آمد خودش رو تصحیح کرد و منظور این بوده که اگر جمهوری اسلامی به دنبال اورانیوم غنی‌سازی شده تا اون سطح 3.67% هست میتونه این رو وارد بکنه. بحث وارد کردن اورانیوم غنی‌سازی شده پیشتر از سمت دولت آقای ترامپ مطرح نشده بود. روشن نیست که جمهوری اسلامی اگر این پیشنهاد رو که آقای روبیو داره مطرحش میکنه جدی باشه در جریان مذاکرات، روشن نیست جمهوری اسلامی بپذیره. جمهوری اسلامی معادن اورانیوم طبیعی داره، خودش کیک زر تولید میکنه، خودش غنی‌سازی رو انجام میده. روشن نیست که این رو جمهوری اسلامی بپذیره. در بخش مربوط به حمله نظامی هم آقای روبیو میگه اصلا راجعش صحبت نکنیم. آقای ترامپ به دنبال حل و فصل مسائل از طریق توافق، از طریق گفتگو و دیپلماسی هست و میگه که 5 سال یا 10 سال پیش شاید راحت‌تر میشد تأسیسات هسته جمهوری اسلامی رو زد. الان اوضاع پیچیده‌تره. برجام به جمهوری اسلامی پول زیادی داد. این پول رو جمهوری اسلامی صرف بهبود وضعیت نظامی خودش کرد و اگر که حمله بخواد صورت بگیره ممکنه تنش‌ها در منطقه رو بیشتر بکنه. اما به جز این ما در حوزه فنی تحولاتی داریم.
داریم. صحبت آقای گروسی هست. آقای گروسی الان اینجا در واشنگتن هست. به نظر میرسه که زیاد دنبال این باشه آقای گروسی که یک نقشی رو بتونه ایفا کنه در جریان مذاکرات ایران و آمریکا. در جمع خبرنگاران حاضر شده، صحبت کرده و میگه که خوبه که ایران و آمریکا مسائلشون رو برن با حرف زدن با هم حل بکنن، ولی اگر که بحث یک توافق هسته‌ای، این آژانسه که میتونه کار راستی آزمایی رو انجام بده. شما نمیتونید بازرسان آمریکایی یا بین‌المللی رو بفرستید داخل ایران و اون بازرسان کارکشته آژانس رو نقشش رو نادیده بگیرید. الان یه چند دقیقه پیش هم خبر بسیار مهمی رو آقای گروسی اعلام کرد و گفت که جمهوری اسلامی قبول کرده که یک تیم فنی از آژانس وارد ایران بشه. این یعنی که جمهوری اسلامی میخواد بخشایی از اون تعهدات خودش رو که نقض کرده بود رو دوباره به جا بیاره. این خبر مهمی هست، اما روشن نیست که این تیم فنی آژانس چه تیمیه، چون بحثی که پیشتر مطرح بود یک تعدادی از بازرسان کارکشته آژانس هستند. بازرسان آژانس درجات مختلف کاری دارند و اون درجه بسیار بالا، بسیار کارکشته و با تجربه. جمهوری اسلامی ویزای اونها رو لغو کرده بود. قرار بود ویزا صادر بشه، وعده میدادن، صادر نمیکردن. الان این تیمی که آقای گروسی میگه قراره برند، ما نمیدونیم که آیا اون بازرسان با تجربه هستن یا نه، ولی تحول مهمی هست. قبلترش هم صحبت‌های در جمع خبرنگاران کرده بود و هشدار داده بود راجع به برنامه هسته ایران. بریم اون بخشا رو بشنویم. فرداد. تعداد زیادی آبشار جدید دارن اضافه میکنن به گفته خودشون و اگه به همه اینها این مسئله هم اضافه کنید که ما دوربین هایی که در کرج و جای دیگر داشتیم، میزان زیادی از دسترسی و نظارت ما از دست رفته. بنابراین یک شرایط بسیار پیچیده تری رو داریم. اگر این فرآیند کنونی به نتیجه خوبی برسه، فکر نمی کنم که اگه مذاکرات دو جانبه با آمریکا به نتیجه خوبی نرسه بعد یهویی بیان و با ما خیلی همکاری های جدی داشته باشن. اما فرداد، گذشته از این صحبت‌هایی که حالا آقای گروسی میکنه، هشداری که به شکل مداوم میده و این خبر رفتن بازرسان آژانس به ایران که بعد ببینیم به کجا میرسه، مذاکرات فنی شنبه به کجا میرسه، مؤسسه علوم و تحقیقات بین‌الملل هم زیر نظر آقای آلبرایت آمده یک مجموعه عکس ماهواره‌ای منتشر کرده که به روشنی این مجموعه عکس به ما نشون میده که در دو تونلی که جمهوری اسلامی در دل کوههای کلنگ گزلا در نطنز حفر کرده بود، الان دور اینها یک رینگ، یک حلقه امنیتی داره ایجاد میکنه که بر اساس چیزی که آقای آلبرایت نوشته در واقع یک جور آمادگی جمهوری اسلامیه، یک جور محکم کاری جمهوری اسلامیه در برابر هر گونه حمله نظامی احتمالی که قرار بشه به این تونل ها انجام بشه. این تونل هایی نیستند که پیشتر بخشی از برنامه اعلام شده هسته‌ای جمهوری اسلامی باشند. بازرسان آژانس تا به حال به این دو تونل نتونستند سر بزنن. فعالیت‌ها رو در این دو تونل از زمانی که از برجام خارج شدن، از مشخصا 99 به بعد بیشتر کردن. بسیاری هشدار میدن که ممکنه جمهوری اسلامی انباشت اورانیوم در حد بالا غنی‌سازی شده خودش رو اینجا برده باشه، یا مواد رادیواکتیو برده باشه، یا سانتریفیوژهای پیشرفته اونجا برده باشه. در دل کوه هست، بسیار عمیق هست، یک چیزی شبیه فردو. چون پیشتر بحث عمق رو وقتی ما مطرح می‌کردیم، بحث فردو بسیار جلب نظر می‌کرد و بحث این بود که حمله نظامی به فردو به خاطر عمقی که داره دشوارتره. الان این تونل ها رو هم باید در همون رده فرض کرد. جمهوری اسلامی داره ازشون در اندازه بیشتری محافظت میکنه، اون حلقه امنیتی رو ایجاد کرده. و نکته جالب اینه که بعد از اینکه این گزارش رو مؤسسه علوم و تحقیقات بین‌الملل منتشر کرد، آقای عراقچی هم آمد در شبکه اجتماعی ایکس یک مطلبی رو منتشر کرد که میگفت که گفتگوها خوبه و بسیاری ولی هستند که به خاطر منافع خودشون به دنبال این هستند که گفتگوهای ایران و آمریکا رو به هم بزنند و این افراد حتی ممکنه که تصاویر ماهواره‌ای ترسناک منتشر کنند. زیر توییت خودش هم یک عکس ماهواره‌ای منتشر کرده بود با یک شبح، یک روح شبیه یک لولو که زیرش نوشته بود مثلا ترسناک، که به وضوح اشاره‌ای میتونه باشه به آنچه که آقای آلبرایت داره میگه. و آقای عراقچی توییت خودش رو با این جملات تموم کرده بود که جمهوری اسلامی 1 میلی گرم بدون نظارت آژانس غنی‌سازی نکرده، که ادعایی است که آژانس قبول نداره. آژانس اگرچه که میدونه تا چه میزان اورانیوم 60% غنی‌سازی شده ایران داره، اما مجموعه فعالیت‌های هسته‌ای ایران رو گذشته از بحث غنی‌سازی که اون هم محدود هست، نتونسته در این سالها راستی آزمایی بکنه.
ممنونم از تو. سمیرا قرایی همکارم از کاخ سفید با ما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، این حفاظهای امنیتی بیشتر معنیش چه است واقعا؟ آیا کاری هست عملاً که جمهوری اسلامی از نظر دفاعی بتونه انجام بده اگر واقعا کار به اونجا برسه که آمریکایی‌ها بخوان حمله کنن؟ خب اصولا سایت های حساس به ویژه در زمینه هسته‌ای در ایران به روش‌های مختلف ازشون حفاظت میشه و این حفاظت‌ها چند لایه هستن، از سیستم‌های پدافند هوایی گرفته تا در این مورد حراست یا حفاظت پیرامونی که مسئولیتش با یک مجموعی از حراست سازمان انرژی اتمی و همینطور سپاه پاسداران هستش. به نظر میرسه که تشخیص دادن در یک مرحله‌ای که این حفاظتی که در پیرامون این مجموعه بوده، مجموعه‌ای که در 2 مرحله ساخته شده، تونل هایی که بخشی از اونها از سال حدود 2007 تکمیل شدن و پس از چند سالی که ازشون استفاده نمی شده، درست پس از انفجار در تأسیسات ساخت سانتریفیوژ در سال 2020 یه دفعه فعال شدن و همینطور هم شروع کردن به ساختن مجموعه جدیدی از تونل‌ها با وسعت خیلی بیشتر در همون منطقه کوهستانی جنوب نتنز، برای اینکه تمام این تأسیسات ساخت سانتریفیوژ و دیگر تأسیسات حساس نتنز رو که روی زمین قرار داره منتقل بکنن زیر این تونل‌ها. طبیعتاً به نظر میرسه که فعالیت بسیار مهمی قراره که در این مجموعه انجام بگیره. حالا اگر بخشی از اون عملیاتی شده باشه یا همچنان در حال ساخت عملیات مهندسی هستن، به برآورد این بوده که دست کم بخشی از این مجموعه از سال 2022 آماده بهره برداری شدن و طبیعتاً اهمیت این مجموعه از یک دلیل دیگه‌اش میتونه باشه که تا حالا اجازه ندادن، حتی از اون تونلایی که در سال 2007 ساخته شده اجازه ندادن به سازمان انرژی اتمی بین‌المللی که بازدید انجام بدن از اون تونل‌ها، در حالی که تونل‌های کوچکتری که در مجموعه UCF کنار مجموعه UCF ساخته شده بوده بازرسان بین‌المللی از اونها بازدید کردن، ولی در این مورد خاص اجازه بازرسی از اونها و بازدید از اونها داده نشده و حالا با این ساخت سازهای جدید که به نظر میرسه جاده هایی هستش که خودروهای گشتی بتونن اطراف این مجموعه بزرگ گشت بدن و همینطور دیوارهای سیمانی که دارن نصب میکنن به صورت بلوک های پیش ساخته، دکل های دوربین های مراقبتی و همینطور نورافکن‌های به قدرت زیاد میخوام به طور کامل مطمئن بشن که در چند لایه اینایی که داری توصیف میکنید اگر اشتباه میکنه من اصلاح بکنید. به نظر میرسه که برای مثلا عملیات‌های خرابکاری یا روی زمین اگر حمله صورت بگیره شاید پهپادهای کوچک برای همچین چیزهایی هست. اینطور نیست؟ یعنی اگر یک هواپیما با بمب‌های سنگر شکن بیاد آیا اینها میتونن کمکی بکنن؟ نه، طبیعتاً برای محافظت از حملات و رخنه‌های زمینی هستش، چون اگر با هواپیما یا با موشک‌های کروز به این سایت حمله بشه خب باید روش‌های دیگری برای محافظتش اندیشیده بشه، سیستم‌های رینگ‌های پدافند هوایی که اطرافش هستن و همینطور هم عمق این تأسیسات برآورد شده که بین 80 تا 150 متر این تأسیسات زیر کوه هستند و چندین لایه بتون مسلح از اونها محافظت میکنه. به نظر میرسه که سعی کردن خیالشون رو از بابت بمباران هوایی راحت بکنن و از این بابت هم سعی کردن که از هر گونه نفوذ زمینی به وسیله نیروهای ویژه به داخل محوطه و احیانا ورود به ورودی های تونل ها جلوگیری بکنن. از طرف دیگه خود ورودی تونل ها رو هم در این 1-2 سال اخیر عکس ماهواره نشون میده که تقویت کردن با چندین لایه از لایه های درهای بتونی دوباره جلوی این ورودی های تونل قرار دادن، احتمالاً به خاطر اینکه از ورود موشک‌های کروز یا هواپیمای بدون سرنشینی که ممکنه در زمان باز بودن این درها سعی کنن وارد بشن جلوگیری بکنن و در مجموع نشون داده میشه که به وسیله چند لایه حفاظت سعی دارن میکنن که هر گونه تهدید رو علیه این مجموعه کاملا از بین ببرن و خیال خودشون از اون فعالیتایی که اون داخل قرار انجام بشه یا در حال انجام هست کاملا راحت بکنن. آقای ندیمی، الان که واقعا خطر حمله نظامی
بیش از هر زمانی دیگری جدی است، شاید کمتر به موضوع حوادثی که ممکنه بعد از یک حمله احتمالی پیش بیاد پرداخته میشه، از جمله خطرات زیست محیطی برای ساکنان منطقه. یه تصویری به ما بدید با فرض اینکه مثلا یک همچین حمله سنگینی صورت بگیره، فرض کنید به دهانه ورودی همچین کوهی و مواد اتمی در اونجا همینطوری باقی بمونن، یا بدتر از اون اگر خود تأسیساتی که غنیسازی داره در اونها انجام میشه مورد حمله قرار بگیرن، چه اتفاقی میتونه بیفته؟ خب بسیاری از تأسیسات هسته‌ای ایران که مرتبط با غنیسازی هست یا نگهداری مواد هسته‌ای، مواد به نوعی مرتبط با مواد هسته‌ای، با فاصله قابل توجهی از مراکز جمعیتی هستند و در مورد سایت مثل سایت نتنز، سایت فوردو یا سایت UCF اگر بمبارانی صورت بگیره که باعث خارج شدن مواد هسته‌ای مثلا از این سالن‌های سانتریفیوژ، میشه گفتش که احتمال آسیب، یعنی آلودگی محیطی به نسبت محدود هست، به خاطر اینکه این تأسیسات در عمق زمین قرار دارن و میشه اینطور در نظر گرفت که چیزی بین 3 تا 5 کیلومتر احتمال، در شعاع 3 تا 5 کیلومتری احتمال خطر جدی میتونه باشه اگر مواد هسته‌ای خارج بشن از در اثر این بمباران‌ها، تا حدود یک شعاع 20 کیلومتری ریسک و خطر کم هستش، به نسبت متوسط تا کم، و تا از شعاع 100 کیلومتری میتونه احتمال ریسک خیلی کمی وجود داشته باشه که اگر مواد هسته‌ای خارج شده باشن، مثل موادی که در سانتریفیوژ ها در حال کار هستن یا اورانیوم غنی شده‌ای که در کانتینرهایی نگهداری میشن و اینا در اثر بمباران خارج بشن، به همین ترتیبی که عرض کردم 3 تا 5 کیلومتر ریسک بالا تا 20 کیلومتر ریسک متوسط و تا حدود 100 کیلومتر هم ریسک ناچیز احتمال آلودگی وجود داره. ولی بیشتر این نام گردهایی هستن که روی اجسام میشینن و ممکنه روی پوست بشینن، ولی احتمال اینکه تنفس بشه و وارد سیستم تنفسی انسان بشه خیلی کم هستش. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. همونطور که سمیرا هم اشاره کرد، عباس عراقچی وزیر خارجه ایران گزارش مؤسسه علوم و امنیت بین‌المللی درباره حلقه امنیتی جدید اطراف تونل‌های نتنز رو تلاش اسرائیل و به گفته او گروه‌های خاص برای اخلال در دیپلماسی هسته‌ای دونسته. وزیر خارجه ایران در پستی نوشته سرویس‌های امنیتی ایران به دلیل تهدیدات خرابکاری در آماده باشند و ادعای مبتنی بر تصاویر ماهواره‌ای رو فریب افکار عمومی خونده. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از لندن، به ما پیوسته. آقای برزگر، حالا کم و کیفش به کنار، ولی مشخصه که بالاخره طرف ایرانی این تصور رو داره که ممکنه مذاکرات به جایی نرسه و خودش رو برای شرایط نظامی هم داره آماده میکنه. با سلام به شما. بله، البته حتی این تصور هم وجود داره یا این احتمال رو میدن، هرچند بسیار بعید هست، مثل چیزی که در دوران بایدن مشاهدش بودیم یا حتی در دوران اوباما که به هر حال کسانی که مخالف به توافق بین جمهوری اسلامی و آمریکا بودن ممکن بود دست به اقداماتی بزنن و بر روند مذاکرات تأثیر بگذارند. این احتمال در دوران دونالد ترامپ خب به مراتب کمتر هست، یعنی تصور این که به اسرائیل بخواد در مذاکرات که ترامپ اون رو رهبری میکنه و بسیار هم مشتاق هست که به نتیجه برسه خرابکاری بکنه، خب خیلی کمتر از در مقایسه با دوران بایدن یا اوباما است. اما به هر حال جمهوری اسلامی این احتمال رو میده که مثلا اسرائیل همونطور که در سوریه نیروهای ویژه و کماندویی خودش رو به عمق خاک سوریه فرستاد و اونجا کارخانه‌های متعلق به سپاه پاسداران رو که مشغول ساخت تسلیحات و موشک بودن از بین بردن، چون اقدامی بخوان صورت بدن و به صورت زمینی به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی حمله بکنن. این تصاویری که در گزارش دیوید آلبرایتبون اشاره شده بیشتر در واقع بیانگر این نگرانی است که در توییتی هم که عباس عراقچی زده این مسئله در واقع منتفی دونسته نشده و بر در واقع هوشیاری و آماده باش کامل نیروهای نظامی و امنیتی جمهوری اسلامی هم در واقع تاکید شده. اما خب سعی کردن که اون عکس‌های ماهواره‌ای رو هم به نوعی به
در واقع اغراق‌آمیز جلوه بدن. گزارشی رو که مؤسسه علوم و امنیت بین الملل منتشر کرده امروز. آقای برزگر، اشاره کردید که احتمال اینکه اسرائیلی ها مثلا بخوان خرابکاری بکنن در روند مذاکرات خیلی ناچیز هست، اما خیلی بازیگران زیادی هستند که طبیعتاً میخوان تاثیر بذارن، چون الان به نظر میسه که نگرانن ممکنه یک توافق به زعم بسیار یک توافق بد در افق رویت بشه. مثلا همین مؤسسه علوم و امنیت بین الملل رویکردش طبیعتاً برای بسیاری آشنا هست در مقابل برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی یا نهادهای دیگری مثل یوئنی یا خود دولت اسرائیل. چقدر فکر میکنید که این صداهای کناری میتونن تاثیر بزنن روی اون هسته اصلی تصمیم گیری واشنگتن؟ بدون شک بی تاثیر نیستند. خب میبینید که همین دیروز هم به عنوان مثال ترامپ با نتانیاهو صحبت کرد و بعد هم تاکید کرد که در هیچ موردی در مورد جمهوری اسلامی بین اسرائیل و آمریکا اختلاف نظری وجود نداره. البته صدایی که از داخل اسرائیل شنیده میشه یا گروهایی که شما به اونها اشاره کردید در واشنگتن و خواستار رویکردی سختگیرانه‌تر در قبال جمهوری اسلامی هستند، ظاهرا با این صحبت‌های ترامپ قانع نمیشن. اما می‌بینیم حتی کسانی مثل مارکو روبیو که در آغاز کار خودش در دولت دوم ترامپ خیلی مواضع تندی در قبال جمهوری اسلامی می‌گرفت، امروز از رویکرد استیو ویتکاف حمایت میکنه و در واقع خیلی روشن و صریح میگه که در واقع موضع و ترجیح ترامپ این هست که از طریق مذاکره و نه اقدام نظامی به توافقی با جمهوری اسلامی دست پیدا بکنند. شاید در واقع نزدیک شدن سایه جنگ باعث شده که کشورها یا گروه‌هایی هم که در منطقه مثلا در دوران برجام مخالف بودند امروز مخالفت کمتری داشته باشند و از مذاکره حمایت میکنند. نمونه روشنش در واقع عربستان سعودی است که دو رویکرد متفاوت رو در مذاکرات برجام و مذاکرات فعلی از این کشور میبینیم. به این دلیل که در واقع این نگرانی وجود داره که اگر همونطور که مارکو روبیو هم گفته اگر کار به اقدام نظامی کشیده بشه مجددا شعله‌های جنگ در خاورمیانه شعله‌ور بشه و این چیزی نیست که دولت ترامپ که در واقع رقیب یا دشمن اصلی خودش رو چین قلمداد میکنه بخواد درگیرش بشه و وارد یک در واقع درگیری طولانی بشه که عواقب و پیامدهای اون چندان هم روشن نیست و هم میتونه آمریکا رو برای سالها در این منطقه در واقع گرفتار بکنه و این اون فرصتی طلایی است که هم چین و هم روسیه در واقع از اون نهایت استفاده رو خواهند کرد. به همین دلیل به نظر میرسه که مجموعه شرایطی که وجود داره و دیپلماسی که از هر دو طرف، چه از طرف دولت ترامپ و چه از طرف جمهوری اسلامی برای درگیر کردن کشورهای دیگه از چین و روسیه گرفته تا کشورهای منطقه میبینیم که متفاوت هست با آنچه که در دوران برجام شاهد بودیم. در دوران برجام به عنوان مثال مشاهده نمیشد که وزیر امور خارجه وقت یا مذاکره کنندگان یا مقامات جمهوری اسلامی با مثلا کشوری مثل بحرین یا عربستان در واقع در تماس باشن و اونها رو از روند مذاکرات آگاه بکنن. البته خب ما با وضعیت فوق‌العاده عجیبی مواجه هستیم. حکومتی که با مردم ایران، با سرزمین ایران، با منافع ملی ایران و ایرانیان بیگانه هست. خیلی روشن و صریح می‌بینید که آقای عراقچی میگه که چین و روسیه باید از روند مذاکرات و جزئیات مذاکرات با آمریکا مطلع باشند و همزمان می‌بینیم که در رسانه‌های وابسته به سپاه پاسداران و جمهوری اسلامی به روشنی و بدون هیچ در واقع شرمی صحبت از این میشه که خبرنگاران اجازه نباید داشته باشند که از مقامات جمهوری اسلامی در مورد برنامه اتمی و مذاکراتی که با آمریکا جریان داره سوال بکنند و همین رو هم در واقع دلیل قانع کننده میدونن برای لغو کردن حضور وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی در نشست کارنگی. بنابراین همونطور که قبلا هم عرض کرده بودم در برنامه خود شما آقای فرهزاد، واقعیت این هست که جمهوری اسلامی پذیرفته که امتیازات سنگینی رو به طرف مقابل بده، اما به این شرط که این موضوع در واقع رسانه‌ای نشه، علنی نشه و
قبل از هر چیز به گوش مردم ایران نرسه، مثل اون چیزی که در قراردادهای به گفته خودشون راهبردی و بلند مدت با چین و روسیه امضا کردن و هیچ کس، نه تنها مردم و رسانه ها، بلکه حتی نمایندگان و مدیران میانی و حتی سطح دوم در جمهوری اسلامی هم از مفاد این نوع قراردادها آگاه نیستند. این روشی است که علی خامنه‌ای و سپاه پاسداران میپسنده و میخواد که در واقع این کار رو هم پیش ببره. این رو هم به صراحت اعلام میکنند که جمهوری اسلامی به دنبال کنترل افکار عمومی و اخباری است که در مورد مذاکرات منتشر میشه و شاید انتقاد جدی که از دولت ترامپ دارن این هستش که گاه و بیگاه اطلاعاتی رو اونها در واقع منتشر میکنند به دلیل اینکه خب وضعیت در آمریکا چه از نظر رسانه ها چه مناسبات دولت و رسانه ها به گونه‌ای نیست که مثل جمهوری اسلامی قابل کنترل باشه و بتونن همه ابعاد و جزئیات مذاکرات رو پنهان نگه دارن. معمولا هم هر آنچه که ما متوجه میشیم از آنچه که اتفاق افتاده به دلیل آن چیزی است که دیپلمات‌ها یا مقامات دولت ترامپ میگن و یا رسانه‌های غربی منتشر میکنن، وگرنه جمهوری اسلامی موفق شده که با سرکوب و خفی کردن رسانه‌ها عملاً روند اطلاع رسانی رو به طور کامل در مورد این مذاکرات مسدود بکنه. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی. هانا نویمن، عضو پارلمان اروپا، میگه هدف حمله سایبری یک گروه هکری وابسته به سپاه قرار گرفته. طبق گزارش پارلمان اروپا این حمله که به قصد جاسوسی از دفتر نویمن در بروکسل انجام شده ناموفق بوده و هکرها توسط سیستم امنیتی متوقف شدند. خانم نویمن از منتقدان سرسخت جمهوری اسلامی و این حمله رو بخشی از سرکوب فراملی دیجیتال ایران برای ارعاب و ساکت کردن مخالفان، ایرانیان تبعیدی و فعالان سیاسی در اروپا میدونه. خود هانا نویمن، سیاستمدار آلمانی و عضو پارلمان اروپا، از بروکسل با ماست. خانم نویمن، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. پیش از هر چیز به این بگید که چطور متوجه شدید که چنین حمله سایبری علیه شما صورت گرفته؟ Good evening, Fardad, and I'm very happy to be with you. بعد از ظهر شما بخیر. فرداد، خیلی خوشحالم که در این برنامه شرکت دارم. در ابتدا سرویس‌های اطلاعاتی آلمانی بودن که به من گفتن که تلاش کردن که من رو هک کنند و بعد از من خواستن که همه دستگاه‌های خودم رو، دستگاه شخصی و دستگاه‌های اداریم رو کنترل کنم و بعد دیدن که نفوذ شده بود به یکی از لپتاپ‌ها و این نفوذ انجام شده بود، اما بعد موفق نشده بودن که داده‌های لازم رو استخراج کنن از اون دستگاه. چرا فکر میکنید شما هدف چنین حمله‌ای بودید؟ فکر میکنم خیلی روشنه که من منتقد سیاست‌های رژیم بودم، سرکوب‌هایی که در داخل ایران انجام میده و همچنین سیاست‌های خیلی بد و تصمیم‌های خیلی بدی که در خاورمیانه اتخاذ کرده، سیاست‌هاش با نیروهای نیابتیش و خب ما همواره طرفدار کمپین جدی برای تحریم کردن جمهوری اسلامی بودیم و اونها هم تلاش کردن که به صورت آنلاین من رو، تیمم رو، اعضای اتحادیه اروپا رو ارعاب و تهدید کنن و فکر میکنم که این باز هم تلاشی بوده برای مرعوب کردن و خاموش کردن مخالفانشون. شاید هم امیدوار بودن که شاید اطلاعاتی درباره کسانی که با من در ارتباط بودن به من اطلاع رسانی کردن به دست بیارن از طریق این دستگاه‌ها. خانم نویمن، حملات سایبری این چنینی به خصوص برای فعالان سیاسی ایرانی، روزنامه‌نگاران از جمله خود من خیلی ناآشنا نیست. دائما تلاش‌های این چنینی هست برای نفوذ. میشه حدس زد که احتمالاً بالاخره در مواردی هم موفق شدن شاید به سامانه‌های بعضی از فعالان دسترسی پیدا کرده باشند. چه اقداماتی به نظر شما دولت‌های غربی به خصوص اروپایی میتونن برای مقابله با حملات این چنینی انجام بدن؟ کاملا درست میگید فرداد. من با دگراندیشان، اپوزیسیون ایران، هنرمندان، روزنامه‌نگاران، فعالان ملاقات کردم. خیلی از اونها شاید حتی میترسن که در این باره صحبت کنن، برای اینکه بیمناک هستن که سپاه پاسداران از خانواده‌های اونها انتقام گیری کنن. بنابراین من میتونم از جایگاه خودم استفاده کنم که آگاهی رسانی کنم درباره این پدیده
در اینکه کسانی که نمیتونن از خودشون دفاع کنن یا صدای خودشون رو بلند کنن از اونها هم محافظت بشه. سرویس های امنیتی اطلاعاتی اروپایی باید بدونن این اتفاقها چیزی نیست که فقط ایران انجام بده، بلکه چین و دیگران هم این کار رو میکنن، دیگر کشورها. و باید اجازه بدیم که و توصیه کنیم به فعالان و اکتیویست ها که به صورت پیوسته کنترل کنند و بررسی کنند دستگاه‌های خودشون رو که ببینن چه اتفاقی افتاده، آیا احیانا تلاش شده که هک کنن اونها رو یا نه. و فکر می‌کنم که برنامه‌هایی مثل برنامه شما و اطلاع رسانی بتونه کمک کنه که این فعالان آگاه‌تر باشن و ما هم باید ازشون حمایت کنیم. خانم نویمن، میدونم که مستقیما مرتبط نیست با این بحثمون، اما چون برای بیننده‌های ما این روزها خیلی مهم هست میخوام ازتون بپرسم. همین الان که داریم صحبت میکنیم ایران و آمریکا در حال مذاکرات هسته‌ای هستند. خیلی ها در اروپا نگرانن که اروپایی‌ها بیرون ماندن از این مذاکرات. نگاه شما چه است؟ خب این روزها دشواره که ببینیم دونالد ترامپ چه قصدی داره، چه کار میخواد بکنه. آیا میخواد که به یک توافق آسانی برسه، حالا چه با پوتین و روسیه چه با ایران و سپاه پاسداران بر سر برنامه هسته‌ایش، میخواد که به توافق برسه، اما تا اینجا به نظر نمیاد که موفق بوده باشه. باید که اتحادیه اروپا و برخی از کشورهای عرب و منطقه‌ای رو هم دخیل کنیم، همونطور که در مورد جنگ اوکراین هم باید کشورهای اروپایی رو دخیل کنیم در بحث و مذاکراتمون با پوتین. بنابراین تا اینجا هنوز معلوم نیست که موفق بوده باشه ترامپ. ممنونم از شما. هانا نویمن، سیاستمدار آلمانی و عضو پارلمان اتحادیه اروپا از بروکسل با ما. نشریه هیل نوشته کاخ سفید برای اولین بار در بیش از یک دهه مذاکرات با ایران رو با هماهنگی متحدان عربش به ویژه عربستان سعودی پیش میبره و در همین راستا واشنگتن در حال نهایی کردن توافق هسته‌ای غیرنظامی با ریاض. هیل نوشته بر اساس این توافق ریاض میتونه برنامه انرژی هسته‌ایش رو تحت نظارت آمریکا توسعه بده. به نوشته هیل این توافق همراه با ارائه تسهیلات پیشرفته به عربستان به دنبال ایجاد بازدارندگی علیه ایران و تقویت ائتلاف منطقه‌ای آمریکاست. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره به ما پیوسته. آرش، جالب هست دیگه وقتی این گزارش رو میذاری در کنار سفر وزیر دفاع عربستان سعودی به تهران، شاید تصویر کاملتری به ما بده. چه میگه دقیقاً این گزارش هیل؟ خب یادمون از دوره اول آقای ترامپ پیمانی بین اسرائیل و چندین کشور عربی منعقد شد اسم پیمان ابراهیم که ابتکار دولت ترامپ بود. اون موقع خیلی‌ها در واشنگتن و در اون پایتخت‌های کشورهای عربی اعتبار این رو دادن به داماد آقای ترامپ، جارد کوشنر، کسی که با خیلی از این افراد نزدیک بود. محمد بن سلمان رو میشناخت، MBZ حاکم امارات متحده عربی رو خوب میشناخت و توانسته بود با نزدیک شدن به اینها یک پیمانی با اسرائیلین ها ببندند که اصلا برای خیلی ها غیر قابل تصور بود. وقتی میگم خیلی ها یعنی در واشنگتن دی سی یک سال قبل از اون من یادم از جان کری معروف یک ویدیویی گذاشته بود که میگفت محال است اسرائیلی ها و عرب با هم به توافق برسن تا زمینه‌ای که وجود دو دولت در کنار هم فلسطینی و اسرائیلی پیش نیاد. دیدیم اصلا هم این اتفاق نیفتاد. بدون اینکه این دولت‌ها کاری به دولت خودگردان داشته باشن رفتن مستقیم با اسرائیل یک پیمان بستن. روابط امنیتی ایجاد شد، روابط نظامی ایجاد شد، روابط تجاری مختصری هم ایجاد شد. اما بعد در دولت بایدن رفتن سراغی که این پیمان رو گسترش بدن. اون موقع تو دولت بایدن هم میگفتن که یکی از شرایطی که عربستان گذاشته است برای که بخواد با اسرائیل روابطش رو در واقع عادی سازی بکند این دولت خودگردان فلسطینی است. دو تا دولت فلسطینی و اسرائیلی در کنار هم. و همون موقع هم عربستانی‌ها در این زمینه سکوت کردن، یعنی هیچ وقت نیومدن بگن دقیقاً این چیزایی که از آمریکایی‌ها خواستن چیز. الان در این ورژن جدید ما چیزی نمیشنویم راجع به دو تا دولت خودگردان فلسطینی و این در واقع روندی که دموکرات‌ها شاید 2 دهه روش سرمایه‌گذاری کردن. به نظر میاد آقای ترامپ خیلی راحت اون رو خارج کرده است از داستان. نشریه دهیل نوشته است این یک توافقی بسیار گسترده‌تر از اون پیمان ابراهیم. عربستان هم اقتصادش بسیار بزرگتر از تمام این کشورهای عربی دیگر هست و بعد اون قراردادی هم که میخواهد با آمریکایی‌ها ببندد در واقع برای عادی سازی روابط با اسرائیل شامل چرخه
کامل تولید سوخت هسته‌ای در داخل خاک عربستان خواهد شد. چرخه سوخت هسته‌ای که زیر نظر آمریکایی‌ها خواهد بود و برخلاف جمهوری اسلامی عرب‌ها دیگه نمیتونن برن سراغ اون اورانیوم غنی شده و بردارن اون اورانیوم غنی شده رو. واسه همین آمریکایی‌ها خیالشون راحت خواهد بود. در این حال یک چتر اتمی میدهد اگر قرار باشد آمریکا وارد این قرارداد بشود، تسلیحات فوق پیشرفته به عربستان سعودی میفروشد و این آینده امنیتی عربستان رو که مدت‌ها به نظر می آمد که مشخص نیست آیا به سمت چین می‌روند یا آمریکا رو مشخص خواهد کرد. از طرف دیگر نشریه دهیل میگوید این بار برخلاف دولت اوباما که موقعی که می‌خواست برجام رو با جمهوری اسلامی بنویسد با دولت‌های عربی مذاکره‌ای نمی‌کرد، نشریه هیل میگوید ابتدا دولت ترامپ رفته از سراغ کشورهای عربی مخصوصا عربستان سعودی و می‌خواست مطمئن شه در یک پیمان جدید با جمهوری اسلامی کشورهای عربی هم نقش دارن و اون رو تایید می‌کنن و الان میگوید به همین دلیل می‌بینیم که مثلا کشوری مثل عمان الان آماده است در این مذاکرات نقش میانجی رو بازی می‌کند. عربستان سعودی می‌خواهد به نوعی به قول شما وزیر دفاعش رو فرستاد در جمهوری اسلامی می‌خواهد در این توافق نقشی بازی بکند و الان میگوید کشورهای عربی بسیار بسیار راضی هستند از دولت ترامپ. آقای ترامپ رو یک معامله‌گر می‌دانند که دماغ سربالا نیست و نمی‌خواد مثل آقای اوباما بهشون درس اخلاق بدهد و درس سیاست بدهد و فقط به دنبال یک توافق بزرگ در منطقه است. ممنونم. آرش علیعی خبرنگارمون در کنگره آمریکا. شکریا برادوس پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی هم از واشنگتن به ما پیوسته. خانم برادوس، می‌دونیم که در توافق قبلی، توافق برجام، سعودی‌ها اونقدرها راضی نبودن. الان می‌بینیم در آستانه مذاکرات هنوز به جای نرسیده. وزیر دفاعشون به تهران میره. گزارش هیل رو هم داریم که آمریکایی‌ها میخوان کمک تسلیحاتی و همینطور هسته‌ای بکنن به عربستان سعودی. چقدر واقعا محتمل میبینید که سعودی‌ها موافق یک توافق بین تهران و واشنگتن باشن؟ باید بدونیم که واقعا این توافق چه توافقی خواهد بود. سعودی‌ها تا چه حدی این توافق رو میدونن چگونه به انجام خواهد رسید، چون که همونطوری که آقای علایی هم گفتن متفاوت با برجام الان سعودی‌ها، اماراتی‌ها و اسرائیل کاملا جزئیات این گفتگوها و مذاکرات رو میدونن و باید دانستن چنین موضوعی هست که دارن سیگنال میدن یا چرا سبز میدن که موافق این توافقات هستن. پس توافقی که ترامپ داره باشون به اشتراک میذاره حتما توافقی است که ما نمیدونیم واقعا جزئیاتش چی است، ولی مطمئنا چیزی است که کشورهای عربی رو قانع خواهد کرد که جمهوری اسلامی دیگه تهدیدی برای این کشورها نباشه. برای همین هم هست به نظر من این عکس العملی که از عربستانی که متفاوت از دوره برجام، عربستان الان در رقابت‌های منطقه‌ای که بین ترکیه و ایران و عربستان بوده، عربستان الان نقش برتر رو در منطقه داره و اون سیاستی که تا الان آورده طوری شده که عربستان تونسته به این قطب‌های قدرت در جهان، نه در منطقه که روسیه اومد که شکست، خب با شکست داره بیرون میره، ولی موضوع قدرت جهانی چین و آمریکاست که تونسته اینجا بالانس رو به نفع خودش نگه داره و همین برنامه هسته‌ای که به نظر من آمریکا داره میخواد کمک کنه که عربستان بسازه، به خاطر همینه که چین اگر آمریکا نسازه و چین کمکی رو نکنه، عربستان آپشن دیگه یا گزینه دیگری رو میز داره که شی جین پینگ پارسال هم بعد از اینکه حتی اولین قراردادشون 2014-2016 بوده، باز هم بهشون پیشنهاد دادن که میخواد برنامه هسته‌ای مسالمت‌آمیز یا برای انرژی جایگزین کردن انرژی نفتی برای عربستان بسازه. آفری که چین روی میز برای عربستان گذاشته، برنامه‌ای که چین نه تنها برای عربستان داره بلکه برای آفریقا هم داره که می‌دونیم خب رقابت‌های جهانی اروپا و آمریکا و حتی روسیه و چین بر روی آفریقا خواهد بود و این تنش‌ها در آفریقا بیشتر خواهد شد. برای همین پس نشون میده که این نزدیکی که آمریکا نشون میده میخواد به عربستان نزدیک بشه برمیگرده به همین سیاست بالانسی که عربستان نگه داشته. ولی اگر واقعا این توافق حتی 3.67% به ایران اجازه غنی سازی بده، آیا به نظرتون این چیزی هستش که امارات، سعودی ها، قطری ها، ما بقیه کشورهای منطقه، حتی اسرائیلی ها رو بتونه راضی بکنه، حتی اگر چرخه سوخت هسته‌ای رو آمریکا در اختیار عربستان قرار بده؟
جواب این سخته، به خاطر اینکه وقتی که میگیم در مورد جمهوری اسلامی صحبت میکنیم، ما در مورد عربستان یا کشورهای منطقه و حتی ترکیه هم داره برنامه هسته‌ای درست میکنه، هسته‌ای مسالمت آمیز در موردش صحبت میشه که روسیه داره کمک میکنه بسازه، عربستان که الان آمریکا موافقت میکنه بسازه، برنامه هسته‌ای کشورهای دیگه برای انرژی هست، برای اون انرژی مسالمت آمیزی که میخوان. مثلا اگه برنامه ژاپن رو در نظر بگیریم که آمریکا موافقت کرد ژاپن برنامه هسته‌ای داشته باشه، 20% از برق ژاپن با همین انرژی هسته‌ای داره تامین میشه. ولی وقتی موضوع جمهوری اسلامی از برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی، چون که از روز اولی که این حکومت به قدرت رسیده در تهران اهدافش با اهدافی که یک کشوری یک حکومت نرمال داشته باشه موافق نیست. یعنی وقتی که داره میخواد که کشور دیگر رو نابود کنه که جزو کشورهایی است در سازمان ملل کشور رسمی هست، منظورم اسرائیل، یا برنامه هسته‌ایش رو به عنوان یک کارت داره استفاده میکنه و هر وقت تمام کارت‌های دیگرش رو از دست داده باشه دوباره کارت برنامه هسته‌ای من میخوام به بمب هسته‌ای برسم و اگه بمب هسته‌ای داشته باشم تهدیدی خواهد شد برای اسرائیل و برای حتی الان آمریکایی‌ها در آمریکا میگن ممکن این بمب هسته‌ای اگه جمهوری اسلامی بسازه تهدیدی برای آمریکا هم خواهد بود. حالا دیگه از اروپا رد شده این موضوع، برنامه هسته‌ای، برنامه تهدیدات جمهوری اسلامی برای امنیت کشورها. پس اینجا اگر حتی این 3.67 هم در ایران داشته باشه که اون علم ساختن دوباره غنیسازی یورانیوم و دوباره رسیدن به حدی که بخواد بمب اتمی بسازه، این رو خواهد داشت و دوباره همون کارت رو استفاده خواهد کرد و دوباره همین تهدیدات رو خواهد داشت. وقتی که جمهوری اسلامی به خاطر نداشتن رفتار نرمال و سیاست خارجی موفق نقش دیگری رو نمیتونه در خاورمیانه بازی کنه که قدرت‌های کوچیکی، کشورهای کوچیکی مثل قطر و عمان بتونن بیان در این منطقه قدرت بازی سیاسی و اقتصادی داشته باشن. جمهوری اسلامی در رقابت با قطر هم بر حسب اقتصادی داره میبازه، دیپلماسی داره میبازه. پس در نتیجه مجبور از این کارت‌های مخرب کننده منطقه استفاده کنه. با داشتن چنین حکومتی در تهران به نظر من تا وقتی که جمهوری اسلامی در قدرت هست مطمئنا هیچ کشوری به این اعتماد نخواهد رسید یا به این اعتماد رو نخواهد داشت که ایران یک حکومت نرمالی خواهد داشت که برنامه اتمیش برنامه صلح‌آمیز خواهد بود. می‌بینیم که آقای نتانیاهو در گفتگو با آقای ترامپ دست کم اونطوری که توییت کرده یا در اکس پست کرده میگه که دو کشور همسو هستند. آقای ترامپ هم همین رو تاکید میکنه. سعودی‌ها هم اگر گزارش هیل رو مبنا قرار بدیم به نظر میسه که چندان شاید مخالفتی نداشته باشن. آیا واقعا وقتی همه اینها رو کنار هم میذاریم فکر میکنید که ایران و آمریکا دارن به یک توافق میرسن؟ به نظر من خیلی زوده به این نتیجه برسیم که به توافق خواهند رسید. متاسفانه چیزی که الان اطلاعاتی که در مورد این مذاکرات داریم و این گفتگوها بیشتر از طرف جمهوری اسلامی و از طرف لابی‌های جمهوری اسلامی در غرب یا مطبوعاتی که سیاست مخالف هر گونه سیاست خارجی ترامپ رو داشتن و سناریوهایی که دارن درست میشن و عکس‌العملایی که دارن نشون داده میشن، به نظر من بیشتر یک جانبه دارن به قضیه نگاه میکنه و خیلی زوده برای اینکه به یک کنکلوژن یا یک نتیجه گیری برسیم که بله این مذاکرات داره خوب پیش میره و به نتیجه خواهند رسید و این یک برجام دیگری خواهیم دید. به نظر من فعلا باید این کاشزلی، یعنی خیلی باید محتاطانه به این مذاکرات نگاه کنیم و ببینیم که جمهوری اسلامی، که این نکته مهمی که باید در موردش صحبت کنیم، که جمهوری اسلامی که چراغ سبز نشون داده گزارشاتی که هست و خود مقامات آمریکایی و جمهوری اسلامی هم نشون داده در رفتارش، همونطور گفتم اخبار بیشتر از جمهوری اسلامی میاد، چراغ سبزی رو نشون داده که میخواد بیاد مذاکرات رو انجام بده و هر حکومتی اگر در کاخ سفید بود مطمئنا اگر جمهوری اسلامی با این چراغ سبزی جلو بگه من میخوام مذاکرات رو انجام بدم و به یک نتیجه صلح‌آمیز بدون جنگ برسیم، هر حکومتی باشه حتی ترامپ نباشه این فرصت رو خواهد داد، با جمهوری اسلامی گفتگو خواهد کرد و این گفتگوها به چه نتیجه خواهند رسید اینجاست که باید بدونیم که آیا هنوز هم شانسی برای این رسیدن به توافق وجود داره یا نه. ممنونم. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. و ممنونم از همراهیتون با برنامه 24 امشب. در این لحظات پایانی برنامه اجازه بدید بریم به کلیسای جامع سن پیتر در واتیکان، جایی که پیکر پاپ فرانسیس برای وداع با کاتولیک‌های جهان در تابوتی باز به نمایش گذاشته شده. قرار هست که او روز شنبه به خاک بسپارن و قرار هست دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا هم برای همین مراسم به اونجا بره.